سلام، یکشنبه 23 مهر 96 15 اکتبر 2017 میلادی در مورد شش موضوع امروز صحبت میکنیم. موضوع اول اینکه فیلم هایی روی شبکه های اجتماعی قرار گرفته که نشون میده جمعیت چندین هزار نفری از میدان ولی عصر در تهران تا به طرف خیابان پاستور راهپیمایی میکنن و جمعیت مال باختگان مؤسسات مالی اعتباری مثل آرمان یا پدیده و دیگران هستند و تا چهارراه تقاطع ولی عصر و خیابان جمهوری که میرسن پلیس راه اونها رو سد میکنه و به ضرب و شتم هم میپردازه. این مالباختگان که بارها تجمع کردند و در جاهای مختلف و نقاط مختلف اما پاسخ هنوز نگرفتند. بعد از حمله پلیس به حق این مردم شعار میدند که پلیس بی پول و نزن، برو دزد و بگیر، یا شعارهای مرگ بر رئیس بانک مرکزی یا آقای روحانی سر میدن، یا اینکه آقای روحانی سیف حیا کن و مواردی از این قبیل. به هر حال اخبار بیشتر در خصوص این تجمع که بزرگترین در نوع خودش تا کنون بوده در روزهای آینده هم خدمتتون ارائه خواهم کرد، به خصوص اینکه مسئله نه فقط مؤسسات مالی اعتباری بلکه نظام پولی و بانکی ایران هم دچار مشکلات عمیق و فساد گسترده است که احتمال ریزش ساختار نظام اعتباری پولی ایران رو تشدید میکنه، موضوعی که میتواند کل اقتصاد رو با نوعی فروپاشی همراه کنه. موضوع دوم اینکه روزنامه وال استریت جورنال در مقاله عنوان کرده که بعد از صحبت آقای ترامپ زنگ خطر برای شرکت‌های بین المللی به صدا در اومده و نام برده از شرکت‌های نفتی بزرگی مثل شل، انی، استات اویل که همگی با ایران می‌خواستند کار کنند ولی دست نگه داشتند. ضمناً گفته یک شرکت فرانسوی هم که در حوزه مخابرات و موبایل قرار همکاری با ایران داشته دست نگه داشته. امروز خانم ترزا می نخست وزیر بریتانیا و انگلا مرکل نخست وزیر آلمان با هم تلفنی صحبت کردند، تاکید کردند که به برجام پایبند هستند ولی از فعالیت‌های موشکی و فعالیت‌های ایران در منطقه نگران هستند. این اولین اظهار نظر هاست در جهت اینکه به احتمال زیاد ایران رو هم کنگره امریکا و هم اروپایی ها خواهند خواست که در خصوص فعالیت موشکی در چارچوب قرارداد قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل و عدم دخالت در منطقه پای مذاکره و قراردادهای جدید بنشینه. آقای ظریف در یک مصاحبه تلویزیونی گفته که به 5 به اضافه 1 در خصوص اظهارات آقای ترامپ نامه می نویسیم. پیش بینی هم میشه ایران با احتیاط همین کار رو خواهد کرد. به 5 به اضافه 1 و کمیسیونی که پیش بینی شده برای اختلافات شکایت میکنه و صبر میکنه تا نتیجه از کنگره امریکا چگونه بیرون بیاد. نشریه معتبر پولیتیکو هم عنوان کرده، رسانه پولیتیکو، که طراح اصلی این آنچه که آقای ترامپ دیروز گفت خانم نیکی هیلی بوده و جان بولتون مشاور آقای ترامپ هم این نکته رو اضافه کرده که اگر کنگره و متحدین امریکا نقاط و نکاتی رو که در خصوص برجام آقای ترامپ گفته نخواند اعمال بکنن، این اختیار قانونی رو داره که میتواند رئیس جمهور خودش از دستور بده و از برجام امریکا بیرون بره. با اظهار غلط آقای ترامپ در خصوص بکار بردن نام مجعول خلیج فارس، موجی در شبکه‌های اجتماعی به راه افتاده. بیش از 150
هزار توییت زده شده از سوی ایرانی ها موافق و مخالف حکومت در این حوزه با هم متحد هستند و تذکر به آقای ترامپ دادن در نامه ها، نوشته ها و سایت های مختلف و گفتند که در واقع ایشون اشتباه کرده و غلط زیادی کرده. اما ای کاش هم ضمن انجام این کار بسیار درست، کمپینی هم با همین وسعت و بلکه وسیع‌تر روزگاری به راه می‌افتاد در خصوص حق ایران در دریای مازندران که بیش از نیمی از اون رو روس‌ها برداشتند و حق ایران و قراردادهای امضا شده 1940 رو با شوروی سابق زیر پا گذاشتند و منابع نفت و گاز رو هم از ایران به این ترتیب دریغ کردند و بین جمهوری های سابق شوروی در واقع تقسیم کردند. موضوع سوم اینکه دختران آقای موسوی و خانم رهنورد نامه خطاب به مراجع تقلید نوشتند، دادخواهی کردند، در اون آوردند که عده‌ای مرگ تدریجی محصوران رو آرزو می کنند و برنامه ریزی براش دارند. ضمناً انتقاد کردند از شانه خالی کردن مسئولان که عمدتاً بدون ذکر نام منظورشون آقای روحانی و دولت ایشونه. شرکت پیمانکاری بزرگ کیسون که بسیاری پیمانهای دولتی رو در اختیار داره 100 کارگر رو اخراج کرده در حالی که بیش از 12 ماه حقوق طلب داشتند و تنها 3 ماه اون پرداخت شده. 5 شرکت دامی در استان ایلام هم که مجموعاً 300 کارگر دارند 9 ماه حقوق نپرداختند و کارگران دچار مضیقه وحشتناک معیشتی هستند. کارگران کارخانه بلبرینگسازی تبریز هم که زمانی از بهترین کارخانجات و شکوفاترین کارخانجات کشور بود 7 ماه حقوق نگرفتند و این بار جلوی استانداری آذربایجان شرقی تجمع کردند. کارخانه نوظهور هم که بزرگترین و پیشگام در صنعت دستمال کاغذی و لوازم بهداشتی بود تقریبا به کل تعطیل شده، 10 کارگر بیشتر باقی نماندند و کارگران شاغل و بازنشسته بیش از 14 تا 15 ماه که حقوق نگرفتند. موضوع چهارم اینکه روزنامه شرق در گزارشی وسط این هیاهوی و اخبار فراوان در خصوص تحریم‌های جدید و غیره و غیره نکته‌ای رو به لحاظ اقتصادی دست گذاشته که بسیار بسیار خطرناک و حساس. شرق عنوان کرده که در 5 ماهه اول امسال درآمدهای مالیاتی دولت محقق نشده، درآمدهای پیش بینی شده از نفت هم محقق نشده و همینطور درآمدهای برای فروش شرکت‌های دولتی و اسناد منتشره از سوی اوراق خزانه به حد نصاب نرسیده، مجموعاً 47,000 میلیارد تومان در 5 ماهه نخست دولت کسری بودجه داشته. موضوع پنجم اینکه محاصره رقه در سوریه تکمیل شده. نیروهای دموکراتیک سوریه که از پشتیبانی امریکا برخوردارند و ستون فقراتش رو کردهای سوریه تشکیل میدند و مشغول پاکسازی شهر هستند، به داعشی های سوری اجازه دادند که خارج بشند، اما بر سر داعشی های خارجی در رقه پایتخت داعشی ها هنوز بحث، معلوم نیست به اونها اجازه بدند یا نه. رهبران کردستان عراق هم پیش شرط دولت بغداد برای مذاکره که لغو نتایج همه پرسی بود رو رد کردند و اطراف کرکوک نیروهای ارتش عراق همراه نیروهای شیعه و ترکمن شیعه مستقر هستند، سلاح‌های سنگین بردند و فرماندهان
کرد عنوان کردند که سپاه پاسداران ایران هم همراه اونهاست و عنوان کردند که ضرب العجل امروز یک شنبه برای تخلیه فرودگاه، مناطق نفتی و ساختمان‌های اداری کرکوک رو نمیپذیرند و گفتن ما برای گرفتن این مناطق از دست داعش خون دادیم و باید از خون بیشتری ریخته خواهد شد اگر دولت عراق بخواد پس بگیره. اوضاع در اطراف کرکوک تبالود و آبستن حادثه است اگر چاره اندیشی نشه. عبدالله خسروی از فرماندهان یگان نیروی ویژه بسیج در سوریه کشته شده. اما موضوع آخر این که آقای ترامپ در توییتی نوشته به امانوئل، منظور آقای مکرون رئیس جمهور فرانسه است، گفتم پول رنه رو از ایرانی ها بگیر و حالشو ببر. اندکی صبر، سحر نزدیک است، تا فردا شاد، پیروز، با وفا و سرفراز باشید. به امید پیروزی ایران و ایرانی.